من 5 چیز نیستم. 1 سیاسی نیستم، 2 حزبی نیستم، 3 قومی نیستم، 4 تجاری نیستم، 5 مذهبی نیستم. من خیلی وقتی از مذهب عبور کردم. من متعلق به جامعه اسلامی و انسانی هستم. من مال همه، برای همه، همراه همه و همه هم مال منن و اجازه نمیدم کسی تو این 5 تا از من بهره برداری بکنه. نباید مخالفینمون و دشمنانمون و اونایی که همکیشمون نیستن از ظرفیت‌های ما محروم باشن. همه رو باید سهیم بکنیم.